عزیزم آنچنان یادت کردم که شب از یاد تو فریاد کردم. مسافرم ولی در خانه دل به نامت منزل آباد کردم. شب تا صبح سحر میشینم، فکر میکنم چی نویسم. از شب سیاه ترس ندارم، صبح امید خواهد شد. از دل سیاه میترسم، هرگز روشن نخواهد شد. عزیزم، نبودنت آنقدر زیاد شده است که هر راه گذری را خیال تو میکنم. نمیدانم بیگانه ها مانند تو شده اند یا اینکه تو بیگانه شده ای. این فکرها مرا میخورد. میدونم لحظه های دیگر میشود همه چیز را فراموش میکنم، لیک در خاطر آدم میماند، هیچگاه فراموش نمیشود. میدانی عزیزم، در دنیا دو نابیناست، یکیش تو که نمیبینی چقدر مهربانت هستم، دویمش من که غیر از تو کسی را نمیبینم. یاد داری میگفتم برایت بزرگترین مشکل ما این است، دوستی را به عشق تبدیل میکنیم و در آخر نه دوستی میماند و نه عشق. من انتظار نیستم که کسی دلبردارم شود، فقط خواهش دارم که دلم را نسوزانید، چون که هر کجای پا نهادم دل شکسته ای را دیدم. مگر این دنیا خود شکسته است؟ آه بسیار غمگینم، مثل پرنده ای که در قفسش گشاده است اما جایی برای رفتن ندارد که برود. ما غریبا تنها می سوزیم و می گریم و آهسته آهسته حیات عمرمون کم می شود. الوداع کبوتر عشقم، الوداع. پس از من هر کی را یافته با او خوشبخت باش، علل خصوص یک عاشق خوشبخت شود. من خرسند می شوم. الوداع کبوتر عشقم، الوداع.